امروز میخوایم یک کمپرسور 4 PS 15 که یکی از مشتری‌ها خریداری کرده رو براتون تشریح بکنم. این کمپرسور پیستونی، اما بذارید قبلش یه چیزی دیگه هم بهتون نشون بدم. اینم موضوع جالبیه. یه کمپرسور اسکرو هستش، برش زدیم، میبینید استاتور رو داریم. کمپرسور برش خورده 180 تن رو درست میکنیم. نمای کلی کار هم تموم شدهش رو بهتون نشون میدم. ببینید این کمپرسور پیستونی رو یکی از مشتری‌ها از ما تقاضا کرده بود، براشون 4 عدد ارسال داریم میکنیم. میخواستم قبل از ارسال چند تا مشخصه فنی این کمپرسور رو با همدیگه مرور بکنیم. ببینید این کمپرسورها از سری اکتاگون هستن. همراهشون هیتر هست، هیتر کارتر کمپرسور هست، انتهای کمپرسور نصب میشه. پس هیتر همراه کمپرسور هستش، پایه های لرزه‌گیر هستش، فنرها هست، لوازم ترمینال برق هستش. ببینید پیچا، و در صورتی که بخواین تک ضرب کمپرسور راه اندازی کنید، شینه پل ها، واشرهای ساکشن و دیسچارج همراه کمپرسور هست. با همدیگه یه سری قطعات این کمپرسور رو مرور میکنیم. اولین قطعه پیستون این کمپرسور هست. پیستون این کمپرسور سایز 65 هستش. پس پیستونای 65 داره و رینگای 1.5 میلیمتر. شاتونش کورسش 46.9. اینا توی این مدل کمپرسورها معروف هست به لنگ 70. میبینید جایی که قراره شاتون بر روی میلنگ بشینه سایزش 70 هست، معروف به لنگ 70. سوراخ گژنگ پینش رو سایزش 16. این کمپرسورها ورژن 1 هستن. بوش این کمپرسورها 50x45x40. ببینید پس یه چیزی تو حدود 10 مدل از کمپرسورها این بوش تفلونی تکرار میشه و یکسان هستش. توجه کنید توی این مدل از کمپرسورها، از اونجایی که اویل پمپ نداره، شما میتونید یه کنترلی انجام بدید. الان یه تجهیزی هست همراه کمپرسور، دارید پارت نامبرش رو میبینید. این تجهیز یک عدسی هست، در انتهای اویل پمپ نصب میشه. ببینید اینو به این صورت نصب میکنیم. یه چشمی هست، یه جا باقی میمونه. میبینید دنده ایه. این دنده ای روی یه OLC کیوان نصب میشه. OLC کیوان انتهای کمپرسورتون نصب میشه اینجا و شما میتونید جریان روغن رو ببینید به سمت میلنگتون. اینطوری میتونید از روغنکاری اطمینان داشته باشید. یه تجهیز حفاظتی خوب هستش. حد اکثر آمپر این کمپرسور 28.2 هستش. پاور اینپوتش 16 کیلووات هست. ببینید میزان روغن شارژ شده برای کمپرسور، میبینید تو ساید گلاس علامت زده، کنارش یه دونه پلاک زده. میزان روغنی که برای این کمپرسور باید شارژ بشه 2.6 لیتر هستش و سایز ساکشن دیسچارجش هم 1.58 و 1.18. در مورد نرم افزار بیتزر قبلا توضیح دادیم. شما میتونید توی نرم افزار بیتزر کمپرسورتون رو انتخاب کنید، مشخصات فنی بدید و دقیقاً ببینید بر اساس شرایط کارکردتون محدوده کارکرد کمپرسور کجا قرار میگیره. آیا نیاز به ورژن 1 یا ورژن 2 سیم پیچ دارید؟ شرایط کارکردتون چی هست؟ تهویه مطبوع زیر صفر، مناطق حاره هست یا معتدل؟ همه اینها تأثیر میذاره در انتخاب کمپرسور. پس زمانی که میخواید انتخاب بکنید، اگر مشکلی داشتید در انتخاب کمپرسور، میتونید از کارشناسان گروه مهندسی مهراسمن استفاده کنید برای اینکه اطلاعات فنی مورد نیازتون رو به دست بیارید. در صورتی که هر سوالی داشتید برای تهیه کالا، میتونید با کارشناسان گروه مهندسی مهراسمن تماس بگیرید.